پلیس منطقه میشانسکای شهر مسکو شام 11 ایون چند ساعت بعد بازداشتشان ادوکات شورت قدرتوف و فعال جوان رحمت الله جلالوف را آزاد کرد. آنها را کارمندان پلیس بعد نماز جمعه در مسجد جامع واقع در پراسپکت میره برای پوشیدن فوتبالکاها با عکس عزت امان و طلب آزاد کردن این حامی شناخته حقوق مهاجران تاجیک دستگیر کرده بود. پلیس نسبت به شورت قدرتوف و رحمت الله جلالوف بر اساس ماده 20 بند 2 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری روسیه با اتهام ویران کردن ترتیب برگزاری تظاهرات اعتراضی پروتکل مأموری ترتیب داده به دادگاه فرستاده است. این بند قانون همچون جزا جریمه به مبلغ از 10 تا 20 هزار روبل و یا تا 40 ساعت کارهای مجبوری را پیش بینی می کند. یادآور می شویم روز 11 ایون در شهر مسکو یک گروه طرفداران حامی حقوق مهاجران تاجیک عزت امان فوتبالکای سفید با عکس عزت امان و طلب از زندان آزاد کردن او را پوشیده به مسجد واقع در پراسپکت میره رفتند. در قسمت پیش این فوتبالکاهای رنگش سفید عکس عزت امان گذاشته شده با 3 زبان تاجیکی، روسی و انگلیسی آزادی به عزت امان نوشته شده بود. بعد چند کارمندان پلیس مسکو به مسجد پراسپکت میره حاضر شده ادوکات شورت قدرتوف و رحمت الله جلالوف را که در تن فوتبالکا با عکس عزت امان داشتند دستگیر کرده به شعبه پلیس منطقه میشانسک بردند. در یک پیام ویدیویی از شعبه پلیس که نسخهش به دست پایگاه خبری بامداد نیز رسید، شورت قدرتوف گفت فوتبالکا با عکس عزت امان را از تن او و رحمت الله جلالوف برآورده مصادره کردند. در اول ماه مارت سال جاری یک دادگاه در مسکو شهروندی روسی عزت امان رهبر مرکز تاجیکان شهر مسکو را بیکار کرده و او روز 25 مارت به طور مرموز غیب زده 2 روز بعد در دوشنبه پیدا شد. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان اعلان کرد که عزت امان در این وزارت در بازداشت قرار دارد و به ضدش با اتهام قلابی پرونده جنایتی گشودند. عزت امان نخستین حامی حقوق تاجیک نیست که با چنین اصول لغو شهروندی روسیه و اخراج به تاجیکستان از روسیه آورده شد. در پایان سال 2017 همین گونه کرامت شریپوف رئیس فدراسیون مهاجران اسنگ را از شهروندی روسیه محروم و با پرواز مسکو کولاب به تاجیکستان اخراج کردند. کرامت شریپوف بعد بیش از 2 سال تلاش بی نتیجهش برای برگشتن به روسیه در ماه می سال 2020 به علت سکته قلب در سن 57 از عالم چشم پوشید. کریم جان یوروف یک حامی دیگر حقوق مهاجران تاجیک در سال 2017 وقتی خطر اخراج بالای سرش آمد مجبور شد برای تقریبا نیم سال خودش ترک روسیه کند.